نکنه خاکی میشی به پا نگاه خاله که بخن تا بخن کیه تا بخن چیه؟ خوبه برو بگیرش نه کن نخود تا چیانو بگیر تا چیانو بگیر برو ما هنوز تموم نکردیم ما تموم کردیم متاسفم حالا گوشید بگیر ما خودمون
آجوران بودو بیا Yola çıkmıyor, kesin nereye? ببخشید نه باغ گیاه شناسی ایران شارژی برای نگهداری سیرگیری کامل از گیاهان فراهم است.
رایان منو نگاه. نیروان منو نگاه. رایان صاف وایسا. اسلامی عکس بگیریم عکس من مثلا انسان